سلام و درود به همه عاشقان آشپزی. امروز قصد داریم شما را به یک سفر خوشمزه ببریم، جایی که عطر و طعم بی‌نظیر چبلی کباب شما را حیران بسازد. چطوری می توانیم این کباب لذیذ را مثل یک سر آشپز حرفه‌ای هم در خانه خود ما آماده نماییم؟ پس بیایید شروع کنیم. دستکشا را برداریم. برای آماده کردن یک چبلی کباب خوشمزه به این مواد ضرورت داریم: 1 کیلوگرم گوشت ته سرخی، البته گوشت که من استفاده کردم بدون چربی می باشه. 4 عدد پیاز متوسط، 4 دندان سیر، گشنیز تازه به قدر ضرورت، و از این ادویه استفاده میکنیم: نمک 2 قاشق چایخوری، مرچ سیاه، مرچ سرخ و مرچ مساله‌دار خانگی و پودر تخم گشنیز که همش یک قاشق چایخوری، تخم متوسط 1 عدد، 1 قاشق غذاخوری روغن زرد هم اضافه میکنم. این آرد ساده سفید 1 گیلاس. همچنان چون من از گوشت بدون چربی استفاده کردم و خاطر خوش‌طعم شدن و آبدار شدن چبلی کباب، 1 قاشق غذاخوری روغن زرد هم اضافه میکنم. و اگر شما از گوشتی که استفاده میکنین که چربی زیاد دارد، میتوانید روغن زرد اضافه نکنید. 20 دقیقه مواد را میگذاریم. گوشت را به 2 حصه تقسیم کردم. نصفش را با مرچ تازه چبلی کباب آماده کردم و نصفش را با باندجان رومی که البته باندجان رومی را تخمایش گرفتم، بعد از آن اضافه کردم. و بعد از آن به تخم‌پزی روغن اضافه میکنیم و میگذاریم داغ شود. روغن نه کم باشه و نه زیاد، به می اندازه باشد. به این شکل چبلی کباب بسیار عالی پخته می شود، اما روغن جذب نمیکنه. من 1 کیلو گوشت را به همین اندازه 8 دانه چبلی کباب بزرگ آماده کردم. و همچنان به حرارت متوسط پخته میکنیم که مغز چبلی کباب خام نمانه. به همین روش چبلی کباب رو آماده نمایید. باور کنید فکر میکنید شما به یک رستوران بسیار لوکس شیشتین. یک باور تب نمیشه که چبلی کباب در خانه نوش جان میکنین، در خانه خودتان.
چبلی کباب که من استفاده کردم و پخته کردم گوشت گاو می باشد. از گوشت گاو چبلی کباب خیلی خوشمزه می شود و شما می توانید از هر نوع گوشت استفاده کنید. از تک تک شما ممنونم که وقت گذاشتید، ویدیو را دیدید، لایک کردید و نظرات قشنگتان را نوشتید. همیشه نظرهایتان برای من ارزشمند هست و باعث می شود با انگیزه بیشتری ادامه بدهم. حالا می خواهم چند تا از کامنت های قشنگتان را بخوانم و ازتان قدردانی کنم. باز هم سپاس از همراهیتان. چشمهایتان زیباست. یک دنیا تشکر از لطف و محبت و تشویقتان. زنده و سلامت باشید. خواهر غم، یک جهان تشکر. نوش جانتان. نام خدا. خودتان استعداد عالی دارید و از شریک ساختنتان و از پیام زیبایتان یک دنیا تشکر. همیشه موفق و کامیاب باشید. علیکم سلام خواهر عزیز، بسیار زیاد خوش آمدید به چینل خودتان. صفا آوردید. چشمان زیبایتان پرنور. قلباً تشکر می کنم از پیام قشنگتان. چشمان مقبولتان پرنور. از حسن نظر و مهربانیتان یک دنیا سپاس. سعادتمند باشید. ممنونم از لطف شما. بهترین ها را برایتان آرزو می کنم. این غذای حاصل شاکار از مردمان عزیز وطن ما می باشد. چبلی کباب فقط یک غذا نیست، بلکه یک جشن واقعی از طعم و عطر است که می تواند هر کسی را شیفته خودش بسازد. تشکر فراوان از حوصله‌مندی و لطفتان که ویدیو را تا آخر تماشا کردید. در پناه لطف الهی سربلند و پیروز باشید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از اینکه امتحان کردید، خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه‌تان را با ما در میان بگذارید. همانطوری که همیشه مواد لازم را در صندوقچه معلومات یا دسکریپشن باکس پیدا کرده می توانید. خداوند بزرگ نگهدار همه تان تا ویدیوی بعدی.